سلام به مکانیک شو، خوش اومدید دوستان. در این قسمت که در واقع قسمت 8 ما هست و در واقع آخرین قسمت ایجاد در واقع قطعه آچارمون هست که در واقع میام در این قسمت تمام قطعاتی که در واقع براتون ایجاد کردیم که در واقع چنین قطعاتی هستن رو براتون در قسمت اسمبلی و اسمبلش خواهیم کرد و نحوه ایجاد چنین آچار رو بهتون توضیح خواهم داد. در واقع ما در 7 قسمت اومدیم قطعات رو براتون ایجاد کردیم و نحوه ایجاد رو براتون توضیح دادیم و در قسمت 8 که در واقع اومدم براتون در اسمبلی اون رو براتون اسمبل کردم و آچار رو براتون تولید کردم. در قسمت بعدی هم در واقع وارد بازار میشیم و میبینیم که قیمتش در واقع در بازار روش چقدره و نحوه ساختش رو براتون خواهم آورد. خیلی خوب، قبل از اینکه در واقع بریم وارد ویدیو بشیم حتما ما رو سابسکرایب کنید، حتما دکمه زنگوله رو هم بزنید تا ویدیوهایی که براتون آپلود میکنیم براتون بیاد و بتونید بهترین استفاده رو از ویدیوها ببرید. خیلی خوب، پرحرفی نکنم، بریم ویدیو رو هم دیگه داشته باشیم. خیلی خوب، در واقع میخوایم در این قسمت براتون وارد اسمبلی بشیم و آچاری که مد نظر هست که در واقع در 7 قسمت اومدم قطعات رو براتون ایجاد کردم و نحوه ایجاد رو بهتون توضیح دادم. در این قسمت در واقع قطعاتی که ایجاد کردیم رو براتون خواهیم آورد و اسمبل میکنیم و آچار خودمون رو در واقع خواهیم ساخت. کنترل ان رو میزنم، وارد اسمبل میشم، اوکی میکنم. خیلی خوب، قطعات رو در اینجا باید بیارم. من اینجا این رو بر خودم خواهم آورد، اوکی رو بهش میدم و قطعه دیگر هم این هستش، این آچار رو خواهم آورد. به این صورت در واقع قطعات رو براتون میاریم. حالا باید وارد میتمون بشیم و در واقع قطعات رو میت کنم. میام در واقع در اینجا میت رو میزنم، اینجا این میت اولی هست که در واقع بهش میدیم. میت دوم در واقع قطعه 4 ما و قطعه 5 ما هست. بازشون میکنم، نمای فرانتش رو میگیرم، با نمای فرانت قطعه در واقع البته قطعه 5 نه، بیام دیلیتش کنم، قطعه 6 رو برام گرفته. قطعه 5 ما این هستش، قطعه 5 ما و قطعه 4 ما نمای فرانتشون رو میگیرم، با هم دیگه کوپلشون میکنم. نمای رایتشون هم به همین صورت، رایت و رایت. اوکی رو بهش میدم. یه چنین چیزی در واقع بر ما ایجاد خواهد شد. حالا برای این دو قطعه هم همین کار رو انجام خواهم داد. بیام و درون این خواهم آمد و این رو میگیرم، با این اوکی رو میزنم. اینجا در واقع باید نمای قطعه اول ما و که این هستش و قطعه 6 ما بازش کنیم، نمای فرانتش رو بگیریم، نمای فرانت این با در واقع نمای فرانت این، اوکی رو بهش میدم. نمای رایت این و با نمای در واقع رایت این میدم و اوکی میکنم. یه چون این چیزی در واقع بر ما ایجاد خواهد شد. حالا در واقع باید اینو یه خورده بچرخونم برای خودم. میام اینجا روتیت رو تایپ میکنم، روتیت، این رو در واقع یه 180 درجه برای خودمون خواهیم چرخوند که در واقع یه چنین چیزی بر ما ایجاد بشه.
خیلی خوب، حالا اوکی بهش میدم. در اینجا دیگه باید قطعاتی رو در واقع با هم دیگه میتشون کنم. میام اینجا میت رو میگیرم، وارد ادوانس میت هم خواهم شد. فیکس رو خودم میگیرم و این رو در واقع برای خودم ایجاد میکنم. اون رو در واقع در وسطش قرار میدم. اوکی خواهم زد و در واقع یه چنین چیزی برای ما ایجاد میشه. این رو در واقع البته کی رو بهش بدم. اینو باید از حالت فیکسی درش بیاریم و به فلوت تبدیلش کنم. میارمش اینجا، در درون این قرار خواهم داد و قطعه‌ای که ایجاد کردیم رو برای خودمون خواهیم آورد. قطعه شماره 3 رو میارم اینجا، اوکی رو بهش میدم و حالا در واقع میت رو خواهم گرفت. این رو میزنم با این برای خودم و اوکی میکنم. حالا در واقع اوکی رو میزنم، از اینجا خب بیرون میام. این رو در واقع از این بیرون میارم. باید در این قطعه یه خط به این صورت برای خودمون ایجاد کنیم. نحوه ایجادش رو بهتون خواهم گفت. من قبلا اومدم این خط رو براتون ایجاد کردم. وارد اون اسکچی میشیم که در واقع اون رو برای خودمون ایجاد کردیم. مثلا برای من رنج 1 بود. وارد این اسکچ میشم و اینجا اسکچ رو روی این فعال میکنم. دستور لاین رو میگیریم و از اینجا تا اینجا برای خودمون یه لاین میزنیم و اوکی میکنیم و اون رو در واقع سیوش میکنیم و وارد اسمبلی میشیم. زیاد کار خاصی نخواهد داشت برای ما. پس به این صورت میایین این خط رو برای خودتون ایجاد میکنید. حالا در واقع میارمش این رو در این قسمت رو برای خودمون میاریمش جا، میبرمش توی این قرار بدم. خیلی خوب، حالا باید در واقع بیام و این رو بگیرم، میت رو بزنم، این رو با این خطی که در واقع ایجاد کردیم برای خودمون تانجنتش و اوکی رو خواهیم زد. در واقع اومدیم و از تانجنت استفاده کردیم و اون رو با در واقع تانجنت خواهیم داد. خیلی خوب، اینو بیارمش توی این در واقع قرار بدم صورت. حالا در واقع باید بیام و از این قسمت میت رو بگیرم، این و این رو انتخاب کنیم، وارد ادوانس میتمون بشیم و اینجا این رو برای خودم بگیرم، این رو به حالت میلیمتر تبدیل کنم، از این دستور بیام بیرون و یه بار دیگه میت رو برای خودمون بگیریم، ادوانس میت، اینجا این رو بزنم، این رو برای خودمون میدیم 1، اینجا این رو برای خودمون میدیم 3.5 میلیمتر و 0. اوکی رو بهش میدم. در واقع اینجا باعث میشه که این تا یه حد برای من بیرون بیاد. فکر کنم دستوری که دادم نگرفتش. یه بار دیگه بیام این کار انجام بدم. اینجا اینو میدیم 3.5. در واقع حالا یه چنین چیزی میخوایم براتون ایجاد کنم، به این صورت باید بشه. ببینید به این صورت در واقع برای خودمون ایجاد خواهیم کرد. خیلی خب، یه چنین چیزی رو اومدم براتون ایجاد کردم. حالا در واقع باید این رو در حالت از میت بیام بیرون، این رو از حالت فلوتی درش میارم و به فیکسی تبدیلش میکنم. این رو در واقع فیکس میکنم بر خودم و این رو تغییر خواهیم داد
که یه چنین چیزی برام ایجاد بشه. سرعت برام. خیلی خب، حالا باید طوری تنظیم کنیم که وقتی این رو در واقع بالا پایین میبریم این هم برای ما قطعه‌ای که در واقع در اینجا وجود داره برای ما بچرخه. چطور بیام این کار انجام بدم؟ میام نماش رو در واقع تغییر خواهم داد و این رو در درون این قرار میدم، تنظیمش میکنم. در واقع به این صورت برای خودمون تنظیم خواهیم کرد. حالا وارد میت میشیم و مکانیکال میت پیکگیرش رو برای خودمون خواهیم گرفت. اینجا میام این قسمت این رو انتخاب میکنم با این لاین و اوکی رو بهش میدم. حالا اگر بیارم بالا نکنید با بالا و پایین شدن این در واقع اون قطعه یا اون چیزی که در این وسط برای ما وجود داره هم خواهد چرخید. اوکی رو بهش میدم و سفر رو در واقع تغییر خواهم داد. ببینید این در واقع برای ما میشه. خیلی خوب، اومدیم و این رو براتون ایجاد کردیم. خیلی خوب، در اینجا حالا باید وارد میت هم میشم و اینجا این رو در واقع با این خط برای خودم انتخاب میکنم و وارد ادوانس میت هم میشم. ادوانس میت میام در واقع زاویه بهش میدم. زاویه که مد نظر هست 130 هست و اینم برای خودم میدم 80 تا دیگه چرنه. اوکی رو بهش میدم. در واقع یه چنین چیزی از 80 این ورتر نمیره و از 130 هم بالاتر نخواهد رفت. یه چنین چیزی در واقع به کار خودمون خواهیم داد که در واقع همچین چیزی در واقع برای ما ایجاد بشه. و حالا در واقع آخرین میتی که باید بهش بدیم در واقع این میت هست و میام اینجا این و این رو برای خودم انتخاب میکنم و قید پارالل رو بهش خواهم داد و اوکی بزن. در واقع این یه چنین آچاری رو اومدم بهتون توضیح دادم نحوه ایجاد کردنش رو. خیلی خوب، این هم از در واقع طراحی آچار. ممنون که تا اینجا ما بودید. اگر خوشتون اومد از ویدیوها در واقع این 8 قسمت در واقع در نرم افزار سالیدورکس اومدم براتون طراحی رو انجام دادم. یه لایک خوشگل به ما بدید و این کار به ما انرژی خواهید داد و در قسمت بعدی هم که در واقع بهتون توضیح خواهم داد چیکار خواهم کرد. این هم از طراحی آچار. خب ممنون که تا اینجا ما بودید. این هم از در واقع طراحی آچار. بهتون کامل توضیح دادم که چطور طراحیش کنید و اون رو در واقع برای خودتون ایجاد کنید در نرم افزار سالیدورکس. خیلی خوب، ممنون که بودید. اگر از ویدیو خوشتون اومد یه لایک خوشگل به ما بدید تا دیگران هم از این ویدیو و از این در واقع مجموعه استفاده کنند و بهره لازم رو ببرن. خیلی خوب، ممنون که بودید. تا قسمت دیگر، خدا نگهدار. شعار همیشگی ما با ما مکانیک